شفی یه چیزی بخور دیگه. حالا مثلا اگه قصه بخوری و لب به چیزی نزنی مشکلاتمون حل میشن شفی. این مشکل فقط با مردن من حل میشه. چرا اینطوری میگی؟ خب چی بگم؟ عروسی نزدیکه. بعد هیچ خبری از جمال نیستش. هوری نباید همچین شرطی میذاشت. دختر من نمیتونه با عذاب وجدان یه زندگی جدید رو شروع کنه. هرچی که هست فقط خودش خبر داره. اگه جمال پیدا نشه معلوم نیست هوری چی کار کنه و مردم معلوم نیست چه حرفایی بزنن. به همین چیزا فکر کردم که گشنگی و تشنگی و خواب و آرامشم به هم ریخته. شعلا انگار نتیجه همه زحماتی که تو زندگیم کشیدم داره از دست میره. از وقتی که تو هیچی نمیخوری باباتم حال و روز خوشی نداره. برای اینکه زندگیش از وقتی شروع شد که تو به دنیا اومدی. تو که میخندی اونم میخنده، تو گریه میکنی اونم. خون داره خونمو میخوره. چطور میتونی با همچین آدمی همچین کاری بکنی؟ وقتی که امتحانه مدرسه و کالج و دانشگاه داشتی شبا اون بیدار میموند. کارنامه‌ات که میومد اون از خوشحالی میرقصید. تو دخترشی، عشقشی، زحمت یه عمرشی. بهش بله بگو، بذار نتیجه زحمتشو ببینه. من بهت التماس میکنم، خواهش میکنم، عشقش و زحمتشو با خاک یکی نکن.